تیتر اول امشب: هرج و مرج در فرودگاه کابل. آمریکا عملیات تخلیه را تا زمان بهبود اوضاع فرودگاه متوقف کرده. مردم مستاصل در باند فرودگاه و با آویزان شدن به هواپیماها در تلاش برای فرار از افغانستان. جلسه ویژه شورای امنیت سازمان ملل متحد برای بررسی بحران افغانستان. نماینده افغانستان از کشورهای همسایه خواسته مرزهایشان را به روی پناهجویان باز کنند. طالبان کنترل افغانستان را به دست گرفته. سخنگوی طالبان گفته اطمینان می‌دهد خطری متوجه سفارتخانه‌ها و مراکز دیپلماتیک نیست. آیا دوباره افغانستان امارت اسلامی خواهد شد؟ و استقبال ابراهیم رئیسی از آنچه او شکست نظامی آمریکا در افغانستان خوانده. او گفته ایران همه گروه‌ها را دعوت به دستیابی برای توافق ملی می‌کند. همزمان شماری در قم علیه طالبان تظاهرات کردند. به تیتر اول خوش آمد. سلام به شما. کابل در بهت و ناباوری به دست طالبان سقوط کرده و مردم وحشت زده برای فرار به هر شکلی به فرودگاه یا میدان هوایی پناه آوردند. چند نفر در ازدحام جمعیت و یا به دلیل سقوط از هواپیماهای در حال پرواز جونشون را از دست دادند. از ساعتی پیش در شورای امنیت سازمان ملل متحد در نیویورک جلسه فوق‌العاده برای بررسی بحران افغانستان شکل گرفته. تصاویری که می‌بینید تصاویر زنده است از مقر سازمان ملل، جایی که منیر اکرم نماینده دائم پاکستان در حال صحبت است. آقای اکرم کمی پیشتر انتقاد کرد به جلسه امروز شورای امنیت به این دلیل که پاکستان در این جلسه دعوت نشده بود. همچون که گفتم این جلسه از ساعتی پیش شروع شده بود. همکارم بردی افشین اینجا با ماست. نماینده افغانستان در سازمان ملل صحبت کرد. نماینده بسیاری دیگر از کشورهای حاضر هم صحبت کردند. چه گفتن؟ دبیر کل سازمان ملل متحد آغاز کننده سخنان بود. آنتونیو گوترش گفت اون تصاویری که ما می‌بینیم به صورت زنده بسیار تکان دهنده است. وحشت و دلهره باعث میشه که نشون میده که امیدها و آرزوها در حال از بین رفتنه. او خواست که جامعه بین الملل یک صدای متحد داشته باشه در قبال افغانستان و بتونن دو هدف رو تأمین کنن. یکی این که حقوق بشر تضییع نشه از سوی هر طرف در افغانستان کنونی و همچنین افغانستان تبدیل نشه به خاستگاهی برای رشد و توسعه تروریسم. و آخر سر از مردم، از جامعه بین الملل خواست که مردم افغانستان رو تنها نگذارن. البته لابلای حرفاش تاکید کرده بود که حقوق زنان و حقوق کودکان براش بسیار مهمتره که تأمین بشه. اما چیزی که میتونم تاکید کنم اینه که 10 روز پیش در همین شورای امنیت مسئله افغانستان مورد صحبت قرار گرفته بود، اما اون موقع چیز دیگه‌ای در دستور کار بود و به نظر میرسه حاضرین در جلسه فهمیدن که طی 24 ساعت گذشته بسیار چیزهای بسیاری تغییر کرد. در همین پایان جلسه ویژه شورای امنیت همونطور که تصاویر زنده هم نشون میده، منیر اکرم نماینده دائم پاکستان در حال صحبت است با خبرنگاران و بسیار معترض است که پاکستان در این جلسه دعوت نشده. بخشی از حرفای غلام محمد اسحاق زی نماینده دولت افغانستان در سازمان ملل رو با هم بشنویم. رئیس، ما کاملا نگران آن هستیم که طالبان به تعهدات خود که در دوحه و سایر نشست‌های بین‌المللی اعلام کردند پایبند نمانند. ما قبلا هم دیده ایم که چطور طالبان تعهدات خود را زیر پا گذاشتند. ما تصاویر هولناکی از قتل دست جمعی نظامیان و هدف قرار دادن غیر نظامیان در قندهار و سایر شهرهای بزرگ را دیده ایم. آقای رئیس، ما نمیتوانیم اجازه بدهیم که این اتفاق در کابل هم رخ بدهد که آخرین پناهگاه کسانی است که از خشونت و حملات انتقامی طالبان فرار کردند.
بردیا، نکته جالب این هست که در حالی نماینده افغانستان در سازمان ملل داره الان صحبت میکنه که اون نماینده دولتی هستش که رئیسش در واقع از کشور فرار کرده و هیچ کس نمیدونه الان دولت مستقر قانونی در افغانستان چه هست. فکر میکنم شناسایی دولت احتمالاً طالبان هم یک بحث جدی خواهد بود. آقای اسحاقزاده تاکید داشت که نماینده میلیون ها افغانستانی که سرنوشتشون در ابهام، در تعلیق، ولی تاکید کرد خواست از جامعه بین الملل بدون اشاره به طالبان که قدرتی که با اقتدار و زور بر سر کار اومده رو به رسمیت نشناسن، دولتی انتقالی رو شکل بدن که همه شمول باشه تا بعد ببینن چی میشه. اما درسته که نمایندگان بر دو موضوع متحد بودن، همصدا بودن: حقوق بشر، حقوق اقلیت‌ها، زنان و همچنین این که تبدیل نشه به پایگاهی برای تروریسم افغانستان. اما بر سر به رسمیت شناختن یا نشناختن طالبان به نظر میرسه که کشورها با هم دیدگاه‌های متفاوتی دارن. نماینده روسیه گفت ما در حال صحبت کردنیم با طالبان که بتونن تأمین کننده امنیت باشن، بهشون وعده‌هایی دادن. چین به نظر میرسه که خیلی مشتاقانه به دنبال همکاری‌های بیشتر با طالبان، اما غربی‌ها شکل دیگه‌ای دارن و احتمالاً اگر بخوان به رسمیت بشناسن بسیار مشروط خواهد بود. ضمن اینکه باز هم میگیم که آقای اسحاقزاده تاکیدش بر این بوده که رو کرده به جامعه بین‌الملل، تاکید بر این داشته که اونها تامین کننده در واقع تعهدشون نبودند و این از این هشدار داده به جامعه بین‌المللی که ممکنه مشروط بخوان طالبان رو به رسمیت بشناسن. ممنونم از تو بردیا افشین، همکارم اینجا در استودیو با ما. همونطور که گفتیم کابل همچنان ملتهبه و خیلی‌ها به هر دری میزنن تا بتونن به یک شکلی از کشور خارج بشن. تصاویری ببینیم از داخل یک هواپیما که مردم به هر شکلی سعی در سوار شدن و خروج از افغانستان دارن. بلال نوری خبرنگار ما همین الان از کابل به ما پیوسته و همکارم تاج‌الدین سروش هم اینجا در استودیو با ما. با بلال شروع می‌کنم. بلال، از تازه ترین ها بگو. تازه ترین هایی است که درد مردم افغانستان هنوز تمام نشده. تعداد زیادی از مردم در همین نیمه های شب هم به طرف فرودگاه کابل میرن. فکر میکنن که دردشان، مشکلشان در فرودگاه کابل است تا از افغانستان بیرون شوند. صبح زود وقتی من از خانه بیرون شدم، هجوم مردم به طرف میدان هوایی یا فرودگاه کابل بود و همه به دنبالی بودند که خودشان به هر ترتیب میشه به فرودگاه کابل برسانند. وقتی از کاکای پیر 75 ساله پرسیدم که به چه دلیل به طرف فرودگاه کابل میره، او که با خانمش بود گفت که میره که از افغانستان بیرون شود. گفتم درد چیست؟ کاکا گفت که درد من این است که من نمیتونم زیر پرچم امارت زندگی کنم. ببخشید من شما رو به عنوان خبرنگار ما معرفی کردم. شما خبرنگار آزاد هستید جناب نوری. الان وضعیت در کابل به چه شکلی است؟ کم و بیش می‌بینم که رسانه‌ها همچنان در سطح شهر گزارش‌های تهیه می‌کنن، ولی به نظر میاد که هیچ کس دقیقاً نمیدونه که الان دولت مستقر چه کسی هست و واقعاً چقدر طالبان کنترل امور رو به دست گرفتن. حضور نظامی طالبان در شهر کابل زیاد است. تعداد زیادشان به شهر رفت آمد میکنن با اسلحه‌هایی که در دست دارند و تعداد زیاد مردم هم به جاده‌ها برآمدن تا طالبان را ببینن به هر ترتیبی که میشه. شاید برای یک تعدادی که حدوداً سنشان 18 و 19 و 20 است دیدن طالبان جالب بوده باشد، چون پیش از این طالبان را ندیدن، اما برای تعدادی که در گذشته هم دیدن حضورشان جالب است، چون طالبان پس از 20 سال و 21 سال قدرت را در دست گرفتن و امروز حاکمیت میکنن. نبود رهبری در حکومت افغانستان یا در ساختار نظام باعث شده تا پراگندگی های زیادی بیاید. هر طالب به دنبال ازی است در شهر که موترهای نظامی را دریابه و سواری های موتر را پیاده کنه و او را در اختیارش بگیره به عنوان ملکیت دولت. همطور که گفتم تاج‌الدین سروش همکارم هم اینجا در استودیو با ما هست. تاج‌الدین، یکی از تکان دهنده تصاویری که در 24 ساعت گذشته منتشر شده مربوط به فرودگاه بین‌المللی کابل هست و این صحنه‌های تکان دهنده که مردم به سوی هواپیماها هجوم می‌برند تا شاید بتونن یه راهی پیدا کنن برای فرار از این بحران فعلی. این صحنه ها رو فقط در فیلم های هالیوود میشه دید فرداد که مردم وقتی امروز میدیدم باورش سخت بود که مردم
و میدیدی که در کنار تایرهای هواپیما آویزان هستند و میخواهند که خود از فرودگاه کابل بیرون بکشن. اون تصویر خطرناک دیگر هم دیدیم که 2 نفر از چند هزار متری پایین افتیدن و جابجا مردن و این تصاویری بود که داستانی بود که امروز باش کابل مواجه بود. طبعا به تاریخ خواهد نوشت در این مورد و وضعیت در کابل هنوز هم به حالت نرمال برنگشته. وضعیت در کابل هرچند جنگجویان طالبان میگن که به جاهای مختلف رفتن تا سلاح‌ها را جمع آوری کنن و کسانی که مسلح غیر مسئول هستند باید سلاحشان به طالبان تحویل بدن. در جاهای دیگه هم رفتن، اما گزارش‌های ما داریم که تعدادی از مسلح‌های غیر مسئول یا طالبان یا هر کسی که هستند به خانه‌های مردم رفتن، به دکان‌ها را چور و چپاول کردن، مغازه‌ها را چور کردن، ساختمان‌ها و ادارات دولتی را چور و چپاول کردن و این چور و چپاول دقیقاً زمان آغاز شده که گزارش‌های ما دیگه داشتیم که سفارت روسیه در کابل گزارش داده که آقای غنی با 3 خودرو پر از پول نقد و یک هلیکوپتر از کابل فرار کرده و گزارش‌های دیگه هم ما داشتیم که 42 میلیون دلار در کابل مانده و این پول به نیروهای امنیتی آقای غنی تقسیم شده و آقای غنی نتونسته این پول از کابل بکشه. حالا موجی از انتقادها در داخل شبکه‌های اجتماعی زیاد است به اینکه آقای غنی میگن که آقای غنی فرار کرده و بی‌مسئولانه فرار کرده و وطن و مملکت مانند یک دیگ بی سرپوش واگذاشته و خودش رفته به یک جایی که هنوز معلوم مشخص نیست که کجا است. دقایق پیشم خبرگزاری رویترز به نقل از مقامات آمریکا اعلام کرد که 2 مرد مسلح در جریان درگیری در فرودگاه کابل به دست نیروهای امنیتی ایالات متحده که الان امنیت فرودگاه بین‌المللی کابل رو در دست دارن کشته شده. گزارش‌های دیگری هم بوده که در 24 ساعت گذشته درگیری‌های صورت گرفته. بریم دوباره سراغ آقای بلال نوری، خبرنگار آزاد از کابل. آقای نوری، یک تصویری به ما بدید که الان مردم در سطح شهر چقدر به زندگی عادی برگشتن؟ آیا وقتی در سطح شهر میرید همچنان به قول افغان‌ها بیروبار هست، مردم بیرون میرن یا همه از ترس در خانه هستن؟ ما که در مسیر راه فرودگاه کابل الی شهر نو رفتم، تعداد زیاد از مردم روی جاده ها هستند، اما زندگی نرمال نیست. هیچ کسی را بدون پیراهن تنبان یا لباس محلی افغانی نمیتونی که یافت، یا اگر میافت بسیار به ندرت است. از نوعیت لباس پوشیدن گرفته تا نوع رفتار مردم بسیار زیاد متفاوت شده. تعداد زیادی از کسایی که از زندان رها شدن هم روی جاده ها دیده میشن که آنها رفت آمد میکنن و حتی من که متوجه شدم یک تعداد از اینها با اسلحه هم هستن که به قول خودشان که نیروهای امنیتی با پوشیدن لباس اسلحه بر از اونها دادن، یعنی اسلحه خود را تسلیم کردن و لباس از اونها خریدن. سخنگوی به نوع بله بفرمایید، ادامه بدید. وضعیت همین گونه است. شهر کابل تجمع مردم زیاد است، فقط برای دیدن آمدن. و خب در فرودگاه کابل که تعداد زیاد از مردم برای خاطر رسیدن به هدفشان که همون فرودگاه کابل نشستن به یک طیاره نظامی خارجی است که از افغانستان بیرون شوند. امیدها، من با مردم که صحبت کردم، امیدهایشان نمیدانم که چرا قطع است و خیلی زیاد از اونها نگران آیندهشان هستند که چه خواهد شد، به خصوص خبرنگاران، مردم عام، کسایی که با نهادهای خارجی کار کردند. تنها مورد امیدی که برای مردم افغانستان است که فعلا طالبان برشان چیزی نگفتن و آنها را مورد آزار و اذیت قرار ندادن. آنچه که تصویر مردم عام در سطح شهر کابل بوده. ممنونم از شما. بلال نوری، خبرنگار از کابل با ما و اینجا در استودیو هم تاج الدین سروش همکارم با ما. دقایق پیش کاخ سفید هم اعلام کرده که قرار جو بایدن که در تعطیلات تابستانی به کمپ دیوید رفته بود به کاخ سفید برگرده و تقریبا ساعت 1 رو بعد از نیمه شب به وقت تهران و کابل قرار هست که در مورد وضعیت افغانستان با آمریکایی‌ها صحبت بکنه. کمی پیشتر هم پنتاگون یا وزارت دفاع آمریکا اعلام کرد که تمام پروازهای ورودی و خروجی به افغانستان فعلا متوقف شده. این در حالی است که همچنان تعدادی از پرسنل آمریکایی و بسیاری از شهروندان بین‌المللی و همطور افغان خواهان خروج از افغانستان هستند. تصاویر فرودگاه رو هم دیدید که در 24 ساعت گذشته به چه شکلی بوده. با سقوط کابل چراغ رسانه‌های پایتخت افغانستان هم خاموش شدند و از ظهر دیروز تا حالا اکثر شبکه‌های تلویزیونی، روزنامه‌ها و تارنمه‌های خبری از کار افتادند.
مردم در حراس هستند، در ترس هستند. ببینید که همگی فرار میکنه. امروز ممکن آخرین گزارش ما از سطح شهر کابل باشه. ممکن ما را اجازه ندن، ممکن ما را اجازه بدن که ادامه بدین، ممکن ما هم اینجا باشیم، ممکن نباشیم. صحبت‌های پرویز کاوه، روزنامه‌نگار و مدیر اجرایی روزنامه 8 صبح چاپ کابل در مورد آخرین وضعیت این روزنامه و کارمنداش رو در کابل بشنویم. بیشتر روزنامه‌نگارانی که با ما مشغول کار هستند در حال حاضر در خانه به سر میبرند. تا هنوز وضعیت شهر کابل که دفتر مرکزی ما در اونجا هست روشن نیست. وضعیت شهر کابل در واقع تا هنوز نیروهای امنیتی، نیروهایی که بتونن امنیت لازم را در شهر فراهم بکنن، اطمینان لازم را با مردم بدن، تا هنوز روی کار نشدند. و به این دلیل چون زمینه شکایت، زمینه مراجعه به نهادهای امنیتی یا که متعلق به طالب باشن یا غیر طالب تا هنوز میسر نیست، همکاران ما تصمیمشون بر همین است که از خانه کار بکنن. اما روند اطلاع رسانی را کماکان ما از داخل شهر کابل به ویژه و از سراسر افغانستان کوشش میکنیم ادامه بدیم. نگرانی از آینده اطلاع رسانی در افغانستان به صورت جدی وجود دارد. تا هنوز اطمینان لازم از روند اطلاع رسانی و از آینده اطلاع رسانی در افغانستان برای رسانه ها سپرده نشده از جانب نیروهای طالبان. فضا هنوز طبعا با اختناق هست، فضا هنوز بسته هست و زمینه اطلاع رسانی محدود است و این محدودیت بیشتر از جانب خود رسانه ها اعمال شده به دلیل اینکه اعتماد وجود نداره و در واقع تضمینات لازم برای رسانه ها تا هنوز سپرده نشده. و من فکر میکنم که در مجموع اگر وضعیت چنین باشه و اعتماد لازم میان رسانه ها و حکومت جدید یا نیروهای طالبان به میان نیاید، ما در واقع به پایان کار اطلاع رسانی مستقل به افغانستان خواهیم رسید. بسیاری از سینماگران، هنرمندان و خوانندگان افغانستان در روزهای اخیر با انتشار پست‌هایی روی رسانه‌های اجتماعی درباره حکمرانی طالبان ابراز نگرانی کردند. مژگان عظیمی یکی از اونهاست که بین مخاطبان فارسی زبان با 2 آهنگ آیه و حاکمانش مشهور شده. مژگان عظیمی خواننده همین الان از شهر بازل در سوئیس با ماست. خانم عظیمی، میدونم که 20 سال گذشته برای زنان، به خصوص برای کسانی مثل شما که هنرمند هستید، میخوانید، تحول بزرگی در افغانستان صورت گرفته بود. چطور میبینید وقتی بعد از 20 سال دوباره طالبان دارن افغانستان رو به 2001 برمیگردونن؟ ببینید، من در گفتگوی چند ماه پیش با BBC هم عنوان کردم چیزی که پیش بینی میشد این هست که دولت سرکار خواهد آمد که به گونه‌ای کپی از جمهوری اسلامی و ولایت فقیه خواهد بود و خب اینها اینطور که به نظر میرسه احتمالاً میخوان که همون روندی که در اول انقلاب در ایران صورت گرفت و همون روند ادامه بدن. ولی خب چیزی که مشخص است فعلا غمی که هنرمندا، جامعه هنری، رسانه ها دارن در واژه نمیگنجه که من خواسته باشم عنوان بکنم. اما نسلی که امروز در افغانستان است نسلی هست که دانش داره، نسلی هست که علم داره، تحصیل کرده. من فکر نمی کنم به این سادگی این نسل که تکلیف خودش با خودش روشن هست به این سادگی خواسته باشه کوتاه بیایه و با عملکرد اینها خواسته باشه به موازات اینها همینطور حرکت بکنه. ممنونم از شما. مژگان عظیمی، خواننده اهل افغانستان از شهر بازل در سوئیس با ما. سپاسگزارم. خواهش میکنم. همونطور که کمی پیشتر بهتون گفتم، سخنگوی پنتاگون در مورد وضعیت افغانستان داره با رسانه‌ها صحبت میکنه. همین دقایق پیش پنتاگون یا وزارت دفاع آمریکا اعلام کرد که قرار هست 1000 نیروی دیگر به افغانستان اعزام بشه. این در حالی است که پنتاگون کمی پیشتر هم گفته بود فعلا تمام پروازهای ورودی و خروجی به افغانستان به فرودگاه بین‌المللی حامد کرزی در کابل متوقف شده. همونطور که باز هم پیشتر بهتون گفته بودم، خبرگزاری رویترز کمی پیشتر گفته بود که دست کم 2 فرد مسلح در فرودگاه بین‌المللی کابل به دست نیروهای نظامی آمریکایی کشته شدن. همین حالا خود پنتاگون همین رو
تایید کرده. قرار هست امشب کمی بعد از نیمه شب به وقت تهران و کابل رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن در مورد بحران افغانستان صحبت کنه. صبح امروز گروهی از افغان‌ها در قم در اعتراض به تصرف کابل توسط طالبان راهپیمایی کردند. در ویدیوهایی که در رسانه‌های اجتماعی منتشر شده، تصاویری از حمله پلیس به اونها و دستگیری برخی از معترضان دیده میشه. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی از تهران با ماست و تا لحظاتی دیگر افشین شاهی استاد روابط بین‌المللی در دانشگاه برادفورد هم اینجا در استودیو به ما خواهد پیوست. آقای رجبی، فعلا تا اینجای کار چطور می‌بینید واکنش مقامات ایران رو به تحولات در افغانستان؟ سلام خدمت شما و همه بینندگان. به نظرم ایران فکر میکنه که میتونه یک متحد قوی در مرزهای خودش داشته باشه و تصور میکنه که شاید طالبان رو میتونه در اون قالبی که میخواد بیاره و این طالبان بتونه به ایران کمک بکنه که فضای منطقه ایران بهتر بشه و جهان هم سعی کنه از طریق ایران به طالبان نزدیک بشه. یعنی ایران سعی کرده که در سالهای اخیر طالبان رو اونجوری که میخواهد معرفی بکنه یا حداقل سرانشون رو تغییر بده برای همچین روزی. یعنی مسئله طالبان و ایران مسئله امروز نیست، حتما مال 10 سال 11 سال اخیره و نتیجهش امروزه، اما ایران براش مهمه که یک طالبانی بیاد که ظواهر دولت رو داشته باشه، بتونه یک دولت مدرنی باشه، یعنی بتونه ادارجاتی داشته باشه. گرچه فکر میکنم که کار عبثیه، چون ماهیت طالبان ماهیتی نیست که ایران رو فهمیده باشه، چون فرق هست بین سران طالبان، اون کسانی که میبینیم، و بدنه طالبان. بدنه طالبان غیر قابل تغییره. یعنی شما وقتی میگویید امارت اسلامی یعنی مخالف انتخابات، مقابل دموکراسی و به سمت خلیفگی میخواد بره. یعنی حتی شدیدتر از اون چیزی که ما در ایران باهاش مقابله میکنیم میبینیم، ما در افغانستان باش روبرو خواهیم شد. ولی ایران تصورش به اینه که میتواند روی طالبان حساب بکنه به عنوان یک متحد خیلی قوی و بتونه در منطقه شرایط ایران رو بهتر بکنه. آقای شاهی، ایران گروه طالبان بالاخره مشکلات کم نداشتن، یعنی اختلاف نظرهایی در بسیاری از زمینه‌ها دارن، ولی به نظر میاد که ایران خیلی هم شاید ناراحت نباشه از جابجا شدن دولتی که مورد حمایت آمریکا بوده با طالبان. اینطور نیست؟ بله، حق با شما است. من فکر می‌کنم دلیل اصلی حمایت‌های جمهوری اسلامی از طالبان هم فقط همین بوده، چون جمهوری اسلامی به دنبال تقویت کردن اون جبهه ضد ایالات متحده در منطقه هست، حتی اگر که هزینه و قیمت اون به روی کار آمدن حکومتی مثل طالبان در افغانستان باشه. چون اگر که اینجا حرف منافع ملی مهم بود، به نظر من شرایط گذشته در افغانستان منافع ملی ایران رو تضمین میکرد. آقای فرهزاد، در سال 2017 کل حجم مبادلات تجاری افغانستان نزدیک به 8 میلیارد دلار بود که تقریباً 2 میلیارد دلار اون با ایران بود. یعنی 25% کل مبادلات تجاری افغانستان با ایران بود که اگر که ما به ارقام نگاه بکنیم این در حال افزایش بود. پس منافع ملی ایران در این بود که افغانستان با ثبات باقی بمونه و این مبادلات تجاری و اقتصادی افزایش پیدا بکنه. اما جمهوری اسلامی چه راهی را انتخاب کرد؟ روی کار آمدن حکومتی که میدونه بدون شک میتونه در واقع مشکلات عدیده امنیتی و سیاسی براش به وجود بیاره. ما تقریباً 1000 کیلومتر مرز با افغانستان داریم. شکی در این نیست که این مرزها به مراتب ناامن‌تر شدن. فقط در 24 ساعت گذشته آقای فرهزاد نزدیک به 5000 زندانی بسیار خطرناک نزدیک کابل آزاد شدن که
قسمت قابل توجهی از این 5000 نفر سربازانی بودند، مهاجمانی بودند که مرتبط هستند به داعش و القاعده. با در نظر گرفتن همین چند هزار زندانی که الان آزاد شدن، فکر می‌کنید شرایط مرزی و شرایط امنیتی ایران قرار بهتر بشه؟ هر کسی که کوچکترین اشرافی رویکرد این گروه‌های متشدد اسلامگرا داره میدونه که میتونه در واقع منافع امنیتی و منافع ملی ایران رو واقعا تحت شعار قرار بده. آقای رجبی اشاره کرد که بدنه طالبان با رهبریش یک تفاوت‌هایی داره، میگه بدنش غیر قابل تغییره، ولی این رهبریش دست کم در این روزهای اخیر به نظر میاد که حالا برای رضایت جامعه بین‌المللی هست یا به هر دلیلی که هست، مثلا دارن میگن به سفارتخانه حمله نمی‌کنیم، سازمان ملل میتونه همچنان به فعالیتش ادامه بده، همه مردم در امان خواهند بود. فکر می‌کنید این گفتگوهایی که الان میشنویم از رهبران طالبان موقتی است، صرفاً به خاطر این هستش که میخوان کلاً افغانستان رو در کنترل بگیرن، یا ممکنه یک طالبان جدیدی ببینیم که کم و بیش مثلا یه ذره بیشتر با طالبانی که قبل از 2001 می‌دیدیم متفاوت باشه؟ اولا در وهله اول ما این رو باید یادآوری کنیم که طالبان اونجوری هم که خیلی ها متصور میشن در واقع منسجم نیست. هنوز هم که هنوز طالبان یک پدیده متکثر هست. اصلا ما میتونیم بگیم حتی در بعد بین المللش ما 2 تا طالبان داریم، یک طالبانی که در پاکستان مستقر هست، یک طالبانی که در افغانستان مستقر هست. اون طالبانی که در افغانستان مستقر هست خودش بسیار متکثر هست. از اون انسجامی که ما فکر میکنیم اینها هنوز برخوردار نیستن. ببینید یک مسئله بسیار مهم اینجاست. طالبان حداقل اون هسته‌ای که امروز در کابل هست به دنبال این هست که از یک گفتمانی استفاده بکنه، از یک رویکردی استفاده بکنه که در کوتاه مدت مورد حمایت کشورهایی مثل جمهوری خلق چین و روسیه تا اندازه کشورهای حوزه خلیج فارس و جمهوری اسلامی قرار بگیره. اما خب آیا این گفتمان سیاسی، این رویکرد سیاسی، همینطور که آقای رجوی گفتن، روی بدنه در واقع این تشکیلات تاثیر میذاره؟ من بعید میدونم. چرا بعید میدونم؟ به خاطر اینکه مش نمونه خرواره. شما ببینید در 1-2 ماه گذشته این عملیات‌های نظامی که اینها در شهرهای مختلف انجام دادن، آیا بوی از تغییرات میومد؟ آیا بوی از تحول میومد؟ زمانی که اون در واقع طنزپرداز افغان رو اینطور تحقیر کردن و تیربارون کردن، زمانی که غیر نظامی ها رو شروع کردن به تیرباران کردن، آیا این نشانه از تحول و تغییر بود؟ و من فکر می‌کنم الان که دامنه تشکیلات و قدرت اینا گسترده تر شده، متاسفانه ما باید منتظر رخدادهای هولناکتر باشیم. آقای رجبی، یک شباهت‌هایی هم بین قدرت گرفتن طالبان و همون اوایل قدرت گرفتن جمهوری اسلامی هست. اینطور نیست؟ یعنی اونها هم موقعی که ایران هم تغییر حکومت پیدا کرد میگفتن رسانه‌ها آزاد خواهد بود و نمیدونم سفارتخانه‌ها در امنیت خواهند بود و اینا، ولی آرام آرام بالاخره تغییر کرد. شباهتی می‌بینید بین دوتا؟ بله، شباهت‌های زیادی هست. نوع روزهای اولی که شاید 57 بوده و این روزها، اما اختلافاتی هم داره، چون رهبری واحدی که داشت اون موقع و اون موقع شکل و ظاهرش از فرانسه آمد و سبک و سیاق افرادش یک مقدار فرق میکنه. اما بالاخره بله، روزهای اول هم تلاش میشد که جامعه جهانی رو قانع بکنن که ما با یک ایران انقلابی آزاده و خیلی هستن به همین دلیل پیوستن و شاید رأی دادن به جمهوری اسلامی. یک نکته در مورد طالبان هست که کسی شاید دوست نداره در مورد اون حرف بزنه، اون هم مسئله القاعده هست. مسئله القاعده مسئله‌ای که خیلی ها میخواهند از طالبان جداش بکنن ولی از طالبان جدا نمیشه. یعنی تصور اینی که روزی ما فکر کنیم القاعده از طالبان جدا میشه، این یک مسئله غلطیه. خیلی ها فکر میکنن که میتوانند طالبان رو منهای القاعده ببینن و متاسفانه با ارتباطاتی که ایران میدانیم که داره با تمامی این گروه ها، نگران این مطلب هستیم که القاعده حتی برای خود ایران هم یک دوست و یک شریک مداومی نباشه. اما مطمئنا مثل همون 57 که روزها هرچی جلوتر رفت و این غبار خوابید، این غبار میخوابه و ما روزهای سختی رو در افغانستان ولی طالبان میدونن که دلیل حمله آمریکا هم به افغانستان در واقع بیشتر خود القاعده بود تا طالبان دیگه. فکر میکنید در چنین شرایطی ممکنه دوباره پناهگاهی بشه افغانستان برای گروه‌هایی مثل القاعده، با توجه به این که بالاخره طالبان میخوان قدرت رو در دست داشته باشن، نمیخوان دوباره با آمریکایی‌ها درگیر بشن؟
بله اینها نمیخوان درگیر شن، ابزار تغییر کرده. یعنی اگر اون روز اونها القاعده مرکز شده بود به سبک خیلی علنی، اینها دیگه میرن در سبک لوجستیکی حمایت از القاعده. یعنی امروز ما میگویم طالبان عوض نشده، ابزارهای طالبان عوض شده. یعنی اون افکار طالبان، عقایدی که آرمانی که طالبان داره، یعنی اصلا طالب اون بوده که برسه، اون احکام شریعت و ملاهای طالبان. ببینید نکته مهمی رو اشاره کردن دوست عزیزمون، در وزیرستان شمالی اعظم طارق و کسانی که اون گروه رو تشکیل میدن به این طالبان افغانستان به چشم افراد وحشی نگاه میکنن. از اون ور شورای دوحه یک نظری داره، شورای مرکزی یک نظری داره و همه اینها نگاه بکنیم که همه اینها علاقه به القاعده رو دارن. این نخ تسبیحی که همه این طالبان رو به هم نزدیک میکنه اون القاعده است. ولی این اختلافات بیشک به هم اختلافات شدید خواهد شد. نکته ریزی هم که اینجا هست، این گروهی رو که ایران گفته که ما از اون شورای انتقالی حمایت میکنیم، چیزی که آقای عبدالله یا دیگران طالبان میامد مذاکره میکرد که در دولت حضور داشته باشه. امروز بالاخره قدرت رو کامل در اختیار گرفته، دلیلی نداره کسی رو وارد این قدرت بکنه. طالبان فقط میخواد مشروعیت ببخشه به این قدرت، ولی این مشروعیت رو هم مطمئنا نه با انتخابات تلاش میکنه به دست بیاره و نه با فضا دادن به نیروهای سیاسی، چون ملاهای طالبان، شورای مرکزی، خیلی تصورشون با اون چیزی که اینها فکر میکنن فرق میکنه. خیلی اینها تو کوه زندگی کردن و امروز از مردم افغانستان خودشون رو طلبکار میدونن و من احساس میکنم بعد از اینی که این غبار بخوابه یک مقداری در افغانستان، تصفیه حسابهای سیاسی شروع میشه. مخصوصا آقای عبدالله و حامد کرزای هیچ وقت نمیتونن با طالبان همکاری داشته باشه. آقای شاهی در یک دقیقه میخوام اینو ازتون بپرسم که اتفاقی که در افغانستان داره میفته محدود به خود افغانستان احتمالاً نخواهد بود دیگه، کل منطقه رو هم تحت تاثیر قرار میده. همین الان دیدیم که نماینده پاکستان در شورای امنیت سازمان ملل ناراضی بود از اینکه دعوت نشده بود. به نظر من یکی از مهمترین عواملی که امروز میلیون ها افغان باید شاهد این فاجعه باشن همین سیاست‌های امنیتی و خارجی دولت پاکستانه. چرا در هفته‌های گذشته که وقتی ما شاهد نقض آشکار حقوق بشر توسط طالبان در افغانستان بودیم، آقای عمران خان صحبتی نکرد؟ چرا ما یک واکنش جدی از نهادهای سیاسی و امنیتی این کشور نداشتیم؟ امروز پاکستان بدون شک یکی از بزرگترین برندگان این تحول سیاسی در افغانستان هست. با رشد نفوذ طالبان و تشکیل یک حکومت طالبانی در افغانستان، منافع پاکستان خیلی بیشتر از اون اتفاقاتی که در 20 سال گذشته میافتاده تأمین میشه و به نظر من رویکرد جامعه جهانی، خصوصا رویکرد ایالات متحده در قبال پاکستان بسیار ضعیف بوده. از همین 20 سال گذشته با در نظر گرفتن سیاست‌هایی که این کشور برای حمایت کردن طالبان اتخاذ کرده، هیچ وقت هیچ مقامی و هیچ کشوری و هیچ رئیس جمهوری در ایالات متحده به مفهوم واقعی کلمه این کشور رو در مقام پاسخگویی قرار نداد و امروز هم که ما شاهد این فاجعه بزرگ حقوق بشری در افغانستان هستیم. بله. باز هم ممنونم از شما افشین شاهی، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه برادفورد. سپاسگزارم از شما و همینطور از آقای رجبی در تهران. واکنش‌ها به قدرتگیری دوباره طالبان در سطح جهانی ادامه داره، اما اجازه بدید دوباره بهتون تصاویر فرودگاه کابل رو نشون بدیم که واکنش‌های زیادی داشته. همکارانم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو دوباره با ما هستند و همینطور زینب آوین از واشنگتن دی سی و پارسا مصدق هم از مسکو. با تاج‌الدین سروش شروع می‌کنم. تحولاتی در همین چند دقیقه گذشته میدونم صورت گرفته، پنتاگون داره اطلاعات بیشتری میده. فرداد 1000 سرباز دیگه به جمع سربازانی که قرار است آمریکا به افغانستان بفرسته اضافه شده، یعنی جمعاً حالا 7000 نفر است
پنتاگون میگه که 2500 سرباز فعلا در فرودگاه کابل است، 500 هم در مسیر راه هستند و به این جمع اضافه میشه. 2 نفر امروز گزارش شده که در اثر تیراندازی نیروهای آمریکایی در فرودگاه کابل کشته شدند و پنتاگون ابراز نگرانی کرده و قرار است که سربازان بیشتر به افغانستان اعزام شوند و کسانی هم که در اونجا گیر افتادن اونا را نجات بدن. اما مسئله اساسی است فرداد که در کابل هزاران نفر یا 10,000 نفر فعال جامعه مدنی، اعضای کابینه، وکیلان پارلمان و 10 مقام بلندپایه دولت دیگه در کابل است فعلا که احساس امنیت نمیکنه. و پیشتر با یکی از این مقامات صحبت میکردم، میگفت که خب ما هستیم اینجا، تامین طالبان تعهد کردن به اونا که تامین امنیت بکنن، ولی این که چقدر این تضمین وجود داره اصلا کسی نمیدونه که تا چه اندازه، تا کدام روز، تا چند روز دیگه اونها در امنیت هستن. به این اساس تقاضای کسایی که در اونجا هستن، فعالین جامعه مدنی، هرچند در شورای امنیت نماینده یکی از کشورها گفت که 18 میلیون نفر نیاز داره که امنیتش تامین شود در افغانستان، ولی کسایی هم که در کابل هستن میگن که نگران وضعیت هستن، باید جانشان یک طور تضمین شود. اجازه بده بریم به واشنگتن دی سی. همکارم زینب آوین از دفتر ما در دی سی به ما پیوسته. زینب، به ما بیشتر توضیح بده در مورد تصمیم کاخ سفید برای بازگردوندن آقای جو بایدن از تعطیلات تابستانی. خب فرداد، جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید امروز در مصاحبه با شبکه خبری ABC گفته که جو بایدن در حال بررسی وضعیت جاری در افغانستان با تیم امنیت ملی خودش است. آقای سالیوان گفته که دولت آمریکا گروه طالبان رو مسئول میدانه اگر القاعده دوباره در افغانستان یک پناهگاه امن برای القاعده در افغانستان تبدیل بشه. همچنین آقای سالیوان هم گفته که میدونه که مردم آمریکا توقع دارن که رئیس جمهورشون بیاد در رابطه با وضعیت جاری در افغانستان صحبت کنه. در همین حال آقای سالیوان یک بار دیگه از تصمیم جو بایدن مبنی بر خروج از افغانستان پشتیبانی کرد. آقای سالیوان گفت که ما 20 سال در افغانستان بودیم، میلیاردها دلار در افغانستان رو مصرف کردیم، 20 سال آموزش دادیم نیروهای امنیتی افغانستان رو و حمایت‌های نظامی رو از این نیروها داشتیم و همچنان به این نیروها تمام تجهیزاتی رو که نیاز داشتن رو در اختیارشون قرار دادیم. این نیروهای امنیتی افغانستان بودن که باید در مقابل طالبان می‌ایستادن و از کشورشون دفاع می‌کردن، اما این نیروها تصمیم گرفتن تا قدرت رو در افغانستان به طالبان واگذار کنن. در همین حال چند لحظه پیش هم کاخ سفید اعلامیه رو منتشر کرد مبنی بر اینکه جو بایدن رئیس جمهور آمریکا امروز بعد از ظهر ساعت 3:45 در رابطه با وضعیت افغانستان صحبت خواهد کرد. در همین حال یک مقام وزارت امنیت ملی آمریکا هم گفته که کارمندان این وزارت در 2 روز گذشته که آخر هفته در آمریکا بوده شب و روز کار کردن تا نام تمام افرادی رو که با دولت آمریکا در افغانستان کار کردن رو در لیست ها جا بدن تا این افراد بتونن هر چه زودتر افغانستان رو ترک کنن. همچنان خبرگزاری CNN هم یک خبر رو منتشر کرده بود به نقل از یک مقام وزارت دفاع آمریکا گفته بود که وزارت دفاع آمریکا در حال حاضر پروازها از فرودگاه بین‌المللی حامد کرزی رو به حالت تعلیق درآورده تا وضعیت در فرودگاه بهتر بشه. وزارت دفاع آمریکا هم گفته که در نظر داره تا 30,000 افغان متقاضی SIV یا ویزای ویژه مهاجرت رو در 2 پایگاه نظامی در ایالت‌های تگزاس و ویسکانسن جای بده. ممنونم از تو. مصدق پارسا هم از مسکو به ما پیوسته. مصدق، میدونم که روسیه هم داره از نزدیک این تحولات رو دنبال میکنه. کمی پیشتر هم نماینده روسیه در شورای امنیت سازمان ملل در مورد نقشی که این کشور احتمالاً بازی خواهد کرد صحبت کرد. بله، روسیه هم مثل همه کشورهای دنیا وضعیت افغانستان را رصد میکنه و در موردش هم بیانیه میده. آخرین بیانیه‌ای که ما خواندم از سفیر این کشور در کابل بود که گفت طالبان وعده کردند که از نیروهای امنیتی افغانستان انتقام نخواهند گرفت و یک معافیت همگانی در برابر نیروهایی که در برابر طالبان جنگیدن اعمال خواهند کرد. آقای سفیر قرار است فردا با نماینده طالبان دیدار بکنه. دیروز امیر کابولوف هم گفته بود که روسیه تماس‌های خودش را آغاز میکنه و خود آقای کابولوف با عنوان نماینده ویژه ولادیمیر پوتین در امور افغانستان گفته بود که با طالبان و با رهبری طالبان تماس‌های تلفنی خواهد داشت. روسیه همچنان گفته که در حال حاضر هیچ تهدیدی متوجه کارمندان سفارتش نیست. کارمندان سفارتش را از روسیه از افغانستان خارج نخواهد کرد و در مورد
بحث کلی و مسئله اساسی ساختار قدرت در افغانستان هم دیدگاه روسیه این است که در حال حاضر گفتن عجله نمی کنیم در رسمیت شناختن طالبان و باید ببینیم که رفتار طالبان چگونه هست، رفتار واقعی اونها، نه آنچه که حرف میزنن، بلکه باید دید که عملکردشان چطور هست و روسیه بعد در این مورد فکر میکنه. ولی در حال حاضر بحثی در مورد به رسمیت شناختن امارت طالبان در روسیه جریان نداره. روسیه پیش از این گفته بود و همینطور دیروز پس از اینکه طالبان وارد شهر شدن بازم اعلام کرد که طرفدار ایجاد یک دولت موقت در افغانستان هست تا اینکه این دولت بتونه زمینه را برای تشکیل یک دولت فراگیر ملی در افغانستان فراهم بکنه. تاج الدین، یک ویدئویی هم منتشر شده از حامد کرزی و عبدالله، چه میگن اونها؟ لحظات پیش اردوی این مقام پیشین افغانستان یک ویدئویی منتشر کردن و میگن که با رهبری طالبان در جریان هستند و گفتگوها جریان داره ولی برای امنیت بهتر شهروندان کابل کار میکنن، تلاش میکنن که این امنیت تامین شود و همچنین در سطح کلانتر برای ایجاد یک فضایی که حکومتی که همه شمول باشه و همه خود دو ببینه و برای برگشت به حالت عادی و نرمال افغانستان تلاش ها جریان داره. آنها در تماس های مکرر با رهبری طالبان هستند. همچنین در همزمان با یک تیمی از هیئت افغانستان به شمول محمد یونس قانونی، به شمول صلاح الدین ربانی و دیگر چهره‌های سیاسی در پاکستان هستند. یکی از این مقامات پیشتر در تماس که با ما داشت گفت که امروز گفتگوی داشتن، دیدار داشتن با وزیر خارجه پاکستان و وزیر خارجه پاکستان وعده داده که و گفتگو کرده با یا که در افغانستان یک حکومت همه شمول ایجاد خواهد شد و همه در او خود خواهد دیدن. فردا این هیئت با عمران خان نخست وزیر پاکستان دیدار میکنه و آخرین دیدار است که با او انجام خواهد شد و امیدواری ها به این است که هر چه زودتر مسئله افغانستان یک راه حل سیاسی پیدا بکنه تا مردم بیشتر از این سرگردان نگردن. و خیلی کوتاه هم اگر بگی، اسماعیل خان هم گفته شده که ظاهرا رفته به ایران. خبرهای منتشر شد که به ایران رفته ولی تا هنوز هیچ منابع رسمی تایید نکرده. گفته میشه که آقای اسماعیل خان به مشهد است. ممنونم از تو. همکارم تاج الدین سروش اینجا در استودیو با ما، همطور زینب آوین از واشنگتن دی سی و مصدق پارسا هم از مسکو با ما. طبیعتا تحولات افغانستان در بخش‌های خبری دیگر ایران اینترنشنال و شبکه تازه تأسیس افغانستان اینترنشنال هم دنبال خواهد شد. ممنونم که با تیتر اول امشب هم همراه بودید. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب با زیرنویس‌های فارسی، عربی و عبری هم ببینید. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.